از برادر نسیم جان خواهش میکنیم که آمده فکر و نظرات خود را ابراز نماید. بفرمایید برادر عزیز. السلام علیکم هموطنان عزیز، حاضرین گرامی. خب اینک ما در شهر استانبول در پیش کنسولگرای تاجیکستان قرار داریم در یک تظاهرات مردمی که در اینجا همه شهروندان تاجیکستان حضور دارند، نه وابسته از یگان حزب و حرکت. ما شهروندان تاجیکستان در اینجا سرجم آمدیم به خاطر آنه که در حکومت تاجیکستان، حکومتداران تاجیکستان از ظلم، از ستم، از شکنجه دست بکشند. خیلی که با ما و شما معلوم است برادران عزیز، در اینجا خواهر ما شبنم خدایداد و مادر بزرگ ظرفا رحمانی و چندین نفران دیگر با مثل زید سید، با مثل شهرت قدرتوف، با مثل بزرگمیر یاروف، با مثل دیگر آدمانی که امروز حکومت خودکامه تاجیکستان کنج زندان کرده است، با او خاطر ما در اینجا سرجم آمدیم و باز هم به حکومت تاجیکستان میگویم که از این ظلم، از این ستم، از این شکنجه دست بکشد. تا آخرین نفس ما مبارزه خودمان میبریم. ما انشالله به امر الله تا آخرین نفس مبارزه خودمان میبریم. ما یک جان ای الله دارم، الله مرا یک جان داده، ما این جان در راه الله قربان میکنم. تا آخرین نفس من مبارزه میبرم. ما رحمانوف چیزی نگرفتم، ما از رحمانوف چیزی ندارم، ما از رحمانوف نمیترسم. تا آخرین نفس من مبارزه خودم میبرم در راه الله. باز هم بار دیگر میگم از حکومت تاجیکستان از این ظلم دست بکش، از این ظلم دست بکش. باز بار دیگر به تو میگم، یک چند روز پیش یک گروه جوانان بیناموس که در نزد سفارت امریکا و اروپا، در نزد سفارت آلمان جمع آمدند و به خاطر استرداد کردن محیدین کبیری، به خاطر استرداد کردن داداجان عطاالله، به خاطر استرداد کردن عبدالملک عبدالله سخن گفتند. این مرگ به این گونه جوانان، مرگ به این گونه شهروندانی که این گونه شخصان بزرگ طلب دارند استرداد ویارا. ما شما را شهروند تاجیکستان نمیشمارم. مرگ به شما واری مسلمان. وقتی شما را تا سن 18 ساله به مسجد من کردن، برای چی یک بار تظاهرات نکردین؟ برای چی یک بار پیش سفارت های تاجیکستان نرفتین؟ پیش کنسولگرایی های تاجیکستان در دیگر دولت ها نرفتین؟ برای چی اون پیش حکومت نرفتین؟ مرگ به شما واری جوان مرد، مرگ شما واری جوان مرد. ما شما را شهروند تاجیکستان حساب نمیکنم. ما باز هم بار دیگر استعفای حکومت تاجیکستان را طلب میکنیم، استعفای رحمانوف را طلب میکنیم. رحمانوف استعفا، رحمانوف استعفا، دست بکش از ظلم. سلامت باشین.